از اثرهای ادیبان کلاسیک و معاصر تاجیک تا نویسندگان روس و ترک. نمایشگاه 11 بین‌المللی کتاب دوشنبه در پایتخت تاجیکستان. 30 ناشر داخلی و نماینده های 7 کشور از جمله ایران و ازبکستان، ترکیه، هندوستان، بلاروس، ترکمنستان و روسیه به اینجا آمدند. نور محمد شمس هر سال از نمایشگاه کتاب دیدن میکند. وی میگوید امسال به فرق از سالهای گذشته در این نمایشگاه بعضی کتاب‌ها تکرار پیشنهاد خواننده شده، نامگوی آنها نیز بسیار کم است. در نمایشگاه کم غرفه هستند که کتاب خود را به فروش میگذارند. اینجا نمایشگاه است، باید ما از اینجا پیدا کنیم، کتاب را بعداً خریداری کنیم توسط، چون در اکثر کتاب ها همون سراغه اونها چگونه با اونها در تماس باشیم هست، بعد باید خریداری کنیم. ولی هست، توجه هست. به هر حال مردم ما اگر کم هم باشن کتابخوان ولی خوب میخونن. بعضی از خوانندگان از برگزاری چنین نمایشگاه کتاب استقبال کرده آن را یک وسیله تبلیغ کتابخوانی مینامند و میگویند تشکیل فروش کتاب و ترغیب آن باید همیشه راه اندازی شود. نظر ما این است که میآییم میخوانیم، در کار خواندن جهانبینی را وسیع میکنند. چیزی که در کار باشه میبینیم، تماشا میکنیم، کتابا را میبینیم. نمایندگان مقامات برگزاری چنین نمایشگاه را فرصت خوب برای تبادل فرهنگی میان ناشران کشورها دانستند. کتاب‌ها از هر دست، از هر نوع، از هر ژانر و از هر موضوع هست. بنابراین البته تاثیر بسیار بزرگ دارد در ذهن جوانان، چون اونا بغیر از اون کتاب‌هایی رو که مثلا در داخل تاجیکستان می‌بینن با کتاب‌های خارجی آشنا میشن، با صفت اونها، با موضوع اونها آشنا میشوند. برگزاری نمایشگاه کتاب دوشنبه در حالی است که موضوع کتاب و کتابخوانی سالهای اخیر در مطبوعات و شبکه‌های اجتماعی زیاد بحث می شود. نگرانی بعضی از روشنفکران در تاجیکستان از آن است که میل جوانان به خریدن و خواندن کتاب به خصوص آثار دانشمندان و ادیبان کشور کم شده است. هرچند به گفته آنها به سختی هم باشد تعدادی از کتاب‌ها چاپ شده ولی در دکان‌های کتاب فروشی قبل خوابیدند.